مانور جنگنده‌های پرشمار ارتش روی آسمان اصفهان از پایگاه شهید بابایی. فرمانده نیروی هوایی ارتش میگوید این جنگنده‌ها در دفاع مقدس 12 روزه چندین عملیات موفق علیه هواگردهای رژیم صهیونیستی داشتند. فرمانده کل ارتش و فرمانده نیروی هوایی دقایقی بعد به اینجا میرسند برای ارزیابی از آخرین توان آفندی و پدافندی این جنگنده ها. لحظاتی بعد امیر سرلشکر حاتمی به میان خلبانان این پایگاه هوایی میآید. فرمانده کل ارتش از آنچه در این 12 روز گذشته میگوید. با اساره همه تکنولوژی غرب و ناتو جنگیدیم. آمریکایی‌ها با تمام قوا در میدان بودند، اما شما سرافراز بودید. و پای صحبت خلبانان می‌نشیند. پای روایت نبرد تیزپروازان نیروی هوایی ارتش با دشمن صهیونی. از همون پشت لاک کردیم سمتش و مجبور شد اون پترنی که قراره بسازه برای شلیک رو منحرف بشه ازش و بره کوت کنه و بکشه بره کنار. حدوداً این درگیری هوایی در حدود 110 دقیقه به طول انجامید که ما برای اون 4 فروند، 5 فروند و اون 5 تا هر کدوم به سمت ما مدام لاک می‌کردن رادارشون رو. ما آلارم لاک می‌گرفتیم که روی ما قفل شدن و ما لاک رو میشکوندیم، ترسشون رو متوجه می‌شدیم. پایگاه نوژه همدان مقصد بعدی است. بازدید از آشیانه جنگنده‌های F4 و توان پدافندی غرب کشور. اینجا صحبت از افسر پدافندی است که تا لحظه آخر پای سامانه پدافندی ماند و مجروح شد، اما دست از شلیک بر نداشت. کل بدنش ترکشه، ولی اولین حرفی که میزد پهباد کو، باز هم میگو بزنم. یعنی این روحیه‌های خاص بود که واقعا سنگر تخلیه کردن اصلا مفهوم نداره. پایگاه هوایی شهید فکوری تبریز هم در فهرست بازدیدهاست. آشیانه جنگنده‌های شکاری میگ 29. فرمانده کل ارتش اینجا میگوید وضعیتی که در حیفا، تل‌آویو، در اونجاها ایجاد شد، خیلی تلاش کردن که کسی متوجه نشه، به شدت سانسور کردن و ایران تا لحظه آتش بس از هجوم بیوقفه دست نکشیده. تا روز آخر ما شلیک کردیم، اتفاقا روزهای آخر قوی‌تر شلیک کردیم. آنچه دیدید تنها بخش‌هایی بود از توان رزم و روایت نبرد خلبانان نیروی هوایی ارتش که اجازه انتشار یافته. فرمانده نیروی هوایی ارتش میگوید خلبانان ایرانی در هر شرایطی آماده دفاع تمام عیار از آسمان ایران